درباره علائم اولیه ویروس کرونا مطلب زیاد شنیدیم، ولی بد نیست برای جمع‌بندی اطلاعاتی که شنیدیم سری بزنیم به وبسایت آپتودیت که معتبرترین و بروزترین منبع اطلاعات بیماری عفونی و داخلی برای تمام پزشکان دنیا محسوب میشه و ببینیم نظر اونها چیه و اینکه بتونیم در مورد گزارش‌هایی که درباره علائم جدید کرونا منتشر میشه و هشدار داده میشه که فلان مورد هم جزء علائم کرونا است و حواستون باشه، میخوایم ببینیم کدوم یکی از اطلاعات قابل اعتماد هست و واقعا پزشکان به کدوم علائم اولیه برای شک به کرونا توجه بیشتری میکنن. من دکتر حمید سجاد هستم، متخصص داخلی. پیشنهاد میکنم این ویدیو رو تا آخر ببینید چون به جنبندی خوبی از علائم اولیه کرونا میرسیم. سرفه، بدن درد، سردرد شایع ترین علائم اولیه کسی هست که ویروس کرونا در اون علامت دار شد. اسهال، درد گلو، اختلال حس بویایی و چشایی هم گزارش شده. شایع ترین تظاهر جدی ویروس کرونا در مراحل اولیه عفونت ریه است. عفونت ریه با تب، سرفه، تنگی نفس و درگیری دو طرف ریه در عکس‌های رادیولوژی مشخص میشه. ممکنه بعضی از تظاهرات مثل اختلال بویایی و چشایی نسبت به بقیه ویروس ها بیشتر باشه، ولی در مراحل اولیه هیچ علامت اختصاصی قابل اعتمادی وجود نداره که بگیم به خاطر این مشکل این حالت کروناست و لا غیر. ولی اگه یک هفته بعد از شروع علائم بیمار دچار تنگی نفس شد، دیگه باید به کرونا شک کرد، چون مثلا یه ویروس سرماخوردگی عادی در شرایط معمول و توی این فاصله باعث درگیری ریه نمیشه. وبسایت آپتودیت گزارش تحقیق رو آورده که روی 370,000 بیمار کرونایی انجام شده و درصد هر علائم رو دقیقاً ذکر کرده. مشابه همین گزارش در تحقیقات بزرگ دیگه‌ای هم وجود داره. تب 50%، تب بالای 38 درجه 43%، بدن درد 36%، سردرد 43%، تنگی نفس 29%، درد گلو 20%، اسهال 19%، تب و استفراغ 12%. اختلال حس بویایی و چشایی، درد شکم و آبریزش مجموعاً 10%. در کنار گزارش تحقیق بزرگی که انجام شد و نتیجهش رو دیدیم، نتیجه گزارش‌های دیگه هم اومده که در ادامه مطلب بهشون اشاره میکنم. یک گزارش در مورد تب گفته که همه بیماران تب داشتن و 20% تب با درجه کم داشتن. در یک تحقیقی که چینی‌ها روی 1000 بیمار انجام دادن گفتن در بدو بستری فقط 44% بیمار تب داشتن، ولی بعداً و در طی بستری همه بیماران تبدار شدن. در مطالعه دیگه‌ای که در 5000 بیمار بستری در نیویورک انجام شده فقط 31% تب بالای 38 درجه داشتن. در بعضی گزارش‌ها آمار اختلال چشایی و بویایی در رنج بیشتری اومده و بین 5 تا 98% ذکر شده. نکته قابل ذکر این که این مشکل در اغلب بیماران دائمی نبوده و در 89% ظرف 4 هفته برطرف شد. در مورد علائم گوارشی گرچه در بعضی گزارش‌ها اومده که اکثریت بیماران دچار تهوع و اسهال شدن، ولی وقتی تعداد خیلی زیادی مقاله رو با هم بررسی کردیم که بهش میگن متا آنالیز، متوجه شدیم آمار اختلالات گوارشی فقط در 18% بیمارا بوده. اسهال در 3%، تب و استفراغ 10% و درد شکم در 9% دیده شد. التهاب ملتهمه هم گزارش شده. علائم غیر اختصاصی مثل زمین خوردن، احساس بیماری داشتن، هذیانگویی در سنهای بالا مخصوصا بالا 80 سال دیده شده که بیشتر هم در کسانی که قبلا اختلالات شناختی مثل آلزایمر داشتن دیده شده. تظاهرات پوستی هم گزارش شده ولی خیلی اختصاصی نیست. تظاهراتی مثل کهیر، تاون و لک و جوش‌های پوستی در این بیماران گزارش شده، ولی اینکه اینها آیا دقیقاً به کرونا ارتباط دارند یا خیر اثبات نشد. ممکنه در کودکان و نوجوانانی که این عفونت در اونها علامت دار شده جوش‌هایی در انگشتان پا دیده بشه، ولی این هم ارتباط دقیقش با کرونا ثابت نشد. گرچه بعضیا اسمشو گذاشتن پاهای کرونایی. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنین تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرین. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.